میدونی چی گفتم؟ میخوان اعداد کنم با واسطه این سد از نوع قزلالا هستش در آبهای سد باید پروری. از اینکه برم پیش آقای حسنی متوجه شدم. سلام مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز، امیدوارم تا این موقع اوقات آبی که همیشه در جریان.
دوستان چیزی رو شما بهتون بگم در مورد این منطقه این است که این منطقه برمیگرده به دوره ایلامیان و بیش از 7500 سال قدمت داره. قبلا در دوره ایلامیان شهرستان لردگان بخشی از منطقه حکومتی ایلامیان و این منطقه یکی از معابد بزرگ اون دوره بود و گنج‌های بسیار گران قیمتی در این منطقه نهفته شده است و چیزی رو که باید بهتون بگم این است که این منطقه متاسفانه به خاطر احداث سدی که قرار طی سالیان آینده احداث بشه به زیر آب فرو میره و این همه زیبایی که خداوند به ما عطا کرده از بین خواهد و چه بسا بسیاری از گنج‌ها در زیر این آب پنهون میشه واسه همیشه و ما از تاریخ و تمدن این منطقه برای همیشه یه خبر میمونه. واقعا خسته شد، شاید باور نکنید ولی به خاطر این مشکلات کلیوی که دارم هر 5 دقیقه یک بار باید استراحت کنم و بنشینم. و این چه دوستان و این که بودن دوستان این آبشار بزرگترین آبشار مینیاتوری داخل ایران هسته که 7 آبشار شامل میشه، یعنی 7 طبقه داره این آبشار و من شاید به زور بتونم اولیشو بهتون نشون بدم. اون واقعا از ناحیه ترکیه و دیگر جاهای بدنم واقعا احساس درد میکنم و شاید حتی به زور بتونم این مسیر رو برگردم. از شایعی که من پرسیدم و میخواستم به شما دوستان عزیز نشون بدم، دقیقاً پشت این کوه قرار دارن که من متاسفانه به خاطر همین بیماری فعلا نمیتونم و انشاءالله فردا به روستای مونو میرم تا اون افرادی رو که نیمه اشایر هستن، یعنی همیشه در حال کوک کردن نیستن، بهتون نشون بدم.
27 سال، بالای 27 سال سن دارم و در این مدت من بارها اومدم داخل این منطقه و این آبشار آتش‌ها، ولی خب پرواز نتونستم تا آبشار آخری پیش برم و فکر کنم آخرین باری که تونستم یعنی بیشترین طبقات رو رفتم بالا موقعی بود که منو دو تا از رفیقام یعنی حسان نومیسی و رحیم خیالی نژاد رفته بودیم تابستون چندین سال پیش و اگر فکر کنم من یک فیلمی از اون سفرمون دارم که اصلا اگه شد بهتون نشون میدم. واقعا احساس درد میکنم، شاید من الان دارم بخندم ولی درد شدیدی رو دارم تحمل میکنم. این چه میترسم برم بیمارستان دوباره بستری بشم. برای رفتن به طبقات بالاتر باید از این مسیر بریم بالا و این واقعا آسون‌ترین راهشه نسبت به بقیه مسیرها و اگر مسیرهای بعدی رو ببینی حتما تعجب. دوستان من داخل این روستا که مشاهده میکنین تدریس میکنم و هر روز از این پل عبور همونطور که این ماشه داره عبور میکنه. دوستان سریع رو چی گفتم میخوان اعداد کنم با واسطه این سد این منطقه کلا به زیر آب بینه دقیقا اینجاست، یعنی دقیقا اینجاست. به واسطه این سد بسیاری از روستاهای اطراف حدود 120 تا از روستاها هم جزء استان چهارمحال بختیاری و هم جزء استان کجل بویراحمد به واسطه این سد از بین میرن و به زیر آب فرو میرن. حالا در این باره باهاتون حرف میزنم و آثار مخربی که این سد روی مردم عشایر این منطقه گذاشته بهتون میگم و چرا دولت اجازه همچین فعالیتی رو داده. دوستان تازه داییم یعنی برادر مادرم بهم زنگ زد و گفت مادر بزرگ دو تا از خاله هام یعنی خواهرهای مادرم جلوی خونت هستن و هرچی در میزنن در رو باز نمیکنن. گفتم من رفته بودم آتشگاه و الان اونجا منتظر من هستن برم ببینم واسه چی اومدن و به این خاطر من گفتم برادر مادرم یا خواهر مادرم، به خاطر این بود که در زبان انگلیسی دایی و عمو به یک شکل ترجمه میشه. خواستم متوجه بشین که فامیل های پدری کلن با من قطع ارتباط کردن و تعداد کمی از فامیل های مادری بعضی وقتها به من زنگ میزنن و تماس میگیرن. دوستان حالا مادر بزرگ و ستا از خاله ها که به دیدن من اومدن نمیتونستم ازشون فیلم برداری کنم، به خونهشون با ما
ماشین رسوندمشون و الان هم در حال بازگشت به شهر هستیم. مقداری وسایل با خودشون آوردن که واقعا دستشون درد نکنه. الان هم تره من معلوم نیست، بعد خودم بزنم. حالا مقداری وسایل هم با خودشون آوردن که واقعا دستشون درد نکنه و خیلی نگران من بودن و حتی گریه میکردن واسه سلامتی من. حالا بعدا بیشتر توضیح میدن تا برسم به خونه. دوستان حالا 2 ماهی بزرگ آوردن واسه من که واقعا یکی از بهترین ماهی هاست و از نوع قزلالا هستش در آبهای سرد باید پرورش داده بشه. مقداری نون محلی، مرغ، میوه و شام هم واسه من درست کردن و آوردن که روی بزرگاز هستش و بعدم اونو نوشیدن کنم. ولی چون من با یخچال ندارم باید اینا رو ببرم پیش آقای حسنی ببینم میتونم بذارمش داخل یخچالشون فعلا تا بعدن، یعنی فردا با خودم ببرمشون سمت مناطق اشایری اونجا درست رو کنم. خب قبل از اینکه برم پیش آقای حسنی متوجه شدم که این گل خاکش خوش شده و نیاز به آب داره و چیزی رو یا جیرته میشه کم آب بدم به گلا. یه زردیجی کافی و ببینم این گل این آب داره ولی خب یه زردیجی کافی. کافیش. آقای حسنی سلام. خوبی؟ حالت خوبی؟ خوبی قربونت ساکرتیم عزیز، قربونت عزیزم. خوبی؟ یه زحمتی سید داشتم البته. اون خاله اومده یه خب مرغ و موی آوردن سی و هستشو گفتم با یخچالمون آروم ناقاشا مرور را گفتم حالا اشکال نمیشه میرو واسه که صبح برم شو بالا آتیش کنم بخش البته. نوشی رو آیا سنی؟ اونهو؟ سلام مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. من دیروز موقعی که در مورد قتل اون پسر توسط مادر و خواهرش حرف زدم متاسفانه گوش خودم سر جاش نبود به خاطر مصرف بعضی از داروها و نتونستم به صورت کامل جزئیات این حادثه دلخراش رو به شما دوستان عزیز بگم و در این ویدیو میخوام در این باره باهاتون حرف بزنم که چرا و به خاطر چه دلیلی این قتل انجام شد و اسم این پسر چی بود. من خیلی تحقیق کردم و تا یک منبع موثق پیدا کنم تا ازش بپرسم. حالا چیزی که من فهمیدم از این قراره: دوشنبه همین ماه یعنی 18 فروردین عروسی میلاد و عطیه بود. اسم پسر
میلاد و اسم دختری که عاشقش شده بودم عطیه بود. میلاد از اهالی روستای قنزالی از توابع آذربایجان غربی بود، یکی از استانهای شمال غربی کشور. عروس و داماد عاشقانه همدیگر را دوست داشتند و به شدت درگیر کارهای عروسیشون بودند و برای رسیدن به آرزوهای قشنگشون هر شب تو رویاهاشون هزار جور نقشه میکشیدن و برنامه میریختن. چیز زیادی تا مراسم نمانده بود. تقریبا بیشتر کارت های عروسی پخش شده بود و میلاد و عطیه برای رسیدن به روز عروسیشون لحظه شماری میکردن. فقط 3 روز تا عروسی مونده بود و همه اطرافیان خوشحال و راضی منتظر روز عروسی بودند الا 2 نفر، مادر و خواهر میلاد. گویا خواهر میلاد قبلا از برادر عطیه جدا شده بود و به همین دلیل مادر و خواهر میلاد با این وصلت مخالف بودند و بارها سر همین مسئله با میلاد بحث کرده بودند. اما میلاد هرگز قبول نمی‌کرد که به خاطر خودخواهی مادر و خواهرش از دختر مورد علاقه خود دست بکشد. ولی بازم مادر و خواهر میلاد امیدوار بودند که بحث و زنگ‌های روانی که با میلاد راه می‌انداختند حتی تا لحظه آخر جواب میده و میلاد بالاخره عطیه رو ول میکنه. به این امید بودن که میلاد بالاخره این دختر رو ول میکنه حتی شده روز عروسیشون. اما پافشاری و کوتاه نیومدن میلاد بدجوری آتش نفرت مادر و خواهرش رو شعله ور میکنه. جوری که 3 روز مانده به عروسی، وقتی میلاد به خواب عمیق شبانگاهی فرو رفته بود، تصمیم به قتل او گرفتند تا برای همیشه داغ میلاد را به دل عطیه بگذارند. این مادر و خواهر سنگدل با خواندن قرص خواب و زدن 12 ضربه چاقو به جای پوشاندن رخت سفید دامادی سر تا پای جوان بیگناه را غرق خون میکنند. دوستان واقعا سخته. آخه یه مادر چطوری میتونه این کار رو انجام بده؟ از قدیم ما گفتن به هیچ زنی اعتماد نکن الا مادرت. به قول ما ایرانیان رفیق بیکلک یعنی مادر، کسی که به ما چرک نمیزنه. ولی نمیدونم، واقعا نمیدونم چی بگم. و پدر میلاد را به یک شوک عمیق عمیق فرو میبرند. طبق اهالی شهرشون حتی 2 روز بعد از قتل و روز خاک سپاری خون میلاد همچنان جاری شده بود. پسا دوستان، من صحنه های دلخراشی هستش از این حادثه دلخراش رو نمیخوام و نمیتونم این صحنه ها رو به شما دوستان عزیز نشون بدم، ولی هرچه از چه بخواد میتونه در اینترنت این موضوع رو سرچ کنه تا کلیپ هایی که به این موضوع ربط دارن رو بهتون نشون بده. و اینکه آیا سوال پرسیده بودین
آیا این خواهر و برادر اعدام میشن یا نه؟ در جواب باید بگم خیر. با رضایت خانواده این افراد، یعنی خواهر و مادر میداد، حد اکثر زندانی که میکشند حدود 6 ماه الی 1 سال هستش و بعد از اون آزاد میشن. همونطور که یکی از فامیله های خودمون، یکی از اهالی منطقه بگم بهتره، بعد از کشتن خواهرش بعد از 6 ماه آزاد شد و الان هم آزادانه داره میگرده. در کشور شما وقتی کسی 1 نفر را میکشد 3 سالی در زندان است. خب به این بستگی به قصد و نیت مجرم داره و نسبت فامیلی که با اون شخص داره. مثلا اگر پدر پسر خودش رو بکشه بدون اینکه بقیه اعضای خانواده رضایت بدن، از زندان آزاد میشه. یا حتی پدر بزرگ از ضد پدری. و حالا کسانی هم که قتل عمد انجام میدن در صورت رضایت نگرفتن خانواده مقتول به اعدام محکوم میشن. اعدام شدن در جمهوری اسلامی ایران یک پروسه بسیار پیچیده ای داره. مثلا اگر یک دختر خانومی به قتل برسه توسط یک مرد، هنگامی که خانواده مقتول تقاضای اعدام کنند، باید نصف دیه مرد رو به خانواده قاتل بدن، چون در جمهوری اسلامی ایران ارزش زن نصف هستش. نه به این صورت چه بگیم به صورت کلی، نه، در صورت مادیات ارزش زن نصف میشه. امران راستی با فروش 3 بز میتوان ماشین خرید؟ خیر، نمیشه. با فروش 3 بز حالا میشه 30 میلیون تومان، حدود چند دلار میشه؟ 300 دلار میشه. با 300 دلار فکر نکنم بشه ماشین خرید. پروفسور امرون چرا از گفتن این چه فالوورهای خود را دوست داری دست کشیدی؟ نه، دست نکشیدم. من همیشه در پایان ویدیوهام به این موضوع اشاره میکنم که امیدوارم یک زندگی خوب، شاد، موفق و پیروزی داشته باشین و همیشه هم دوستتون دارم. این جمله پایانی همیشگی ویدیوهای من هستش و همیشه هم ازتون به خاطر این لطف و مهربانی قدردان هستم و امیدوارم روزی بتوانم این مهربانی های شما رو جبران کنم، چون شما بودین در موقع سختی ها کنارم بودین. سلام، چرا دیگر از ساله و فرزندانش فیلم نمیگیرید؟ حالا بعض از اتفاقات افتاده و انشالله وقتی از این شهر بیرون رفتم یا محل تدریسم عوض شده این باره باهاتون کلا صادقانه صحبت میکنم.
گوگل اشاره میکنه که مراقبت های بهداشتی برای فقرا رایگان است. آیا این درست است؟ هزینه های بهداشتی مراقبت های بهداشتی در ایران نسبت به سایر کشورها ارزان‌تر هستش و برای فقرا هزینه های ناچیزی هستش، چون دولت بیشتر هزینه ها رو خودشون متقبل میشن و از این نظر دولت جمهوری اسلامی واقعا عملکرد خوبی داشته. نمیدانم چه کردی، چه خانواده‌ات از تو دور شدن، کسی را کشته ای؟ در ضمن خانواده‌ات باید در زمانهای خوب و بد در کنارت باشه. نه من حالا شاید از نظر خودم هیچ کار اشتباهی رو انجام ندادم و متاسفانه غرور و اینکه آبرو مهمتر از بچه‌شون باشه اولویت داشت. به خاطر همین رابطه من با خانواده‌ام حالا خدشه‌دار شده. امیدوارم که جواب سوالاتون رو گرفته باشین. امیدوارم که هر کجای جهان هستید، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.